سلام، حالتون چطوره؟ امروز آموزش مینی مانداله گل آیدون رو میخوایم شروع کنیم. من مینی ماندالمون به این شکله، خیلی ساده است، توی 6 رج بافته میشه و توی اینجا من با نخ ماندالا مرسریزه بافتم این ماندالا رو. شما میتونید از نخهای دیگه استفاده کنید و البته مکرومه نیم سوزنه که ظریف‌تر هستش، ولی من اینجا مکرومه 1 سوزنه انتخاب کردم به خاطر اینکه توی تصویر بافتم راحت‌تر دیده بشه. برای شروع کار ابتدای حلقه درست میکنیم با 7 زنجیره. داخل این حلقه که ایجاد کردیم حالا ما میخوایم 16 تا پای بلند ببافیم. پای بلند اول به صورت 3 زنجیره میبافم و 15 پای بلند دیگه در وسط این حلقه بافته میشه که با اون اولی میشه 16 تا پای بلند. 16 تا پای بلند رو میبافم، بهتون نشون میدم. 16 تا پای بلند رو بافتم و به 3مین زنجیر از پای بلند اول باید وصل بکنم، چون برای رج دوم قراره پای دوبلای برجسته از پشت ببافیم. پس من قلاب رو از پشت وارد زنجیره 3 از پای بلند اول میکنم و این نخو به عقبه بافتم میبرم به این صورت. حالا برای رج دوم ما باید پشت هر پای بلندی پای دوبل برجسته از پشت ببافیم و ما بینشون هم 2 تا زنجیره بزنیم. پس من 4 تا زنجیر میزنم به خاطر پای دوبلم و 2 تا زنجیر حد فاصله 2 تا پای دوبل. این میشه پای دوبل اول و 2 زنجیر که مال به اصطلاح پای بلند 3 زنجیرمون هست. از پای بلند بعدی به این صورت میبافیم که قلاب رو از پشت به دورش میبریم و پای دوبل باید باشه و نخ رو از پشت میکشیم. پای دوبلمون رو میبافیم و 2 تا زنجیره. به همین ترتیب برای پای بلند بعدی پای دوبل رو میبافیم و 2 زنجیره میزنیم. این بافت رو انجام بدید تا انتهای رج 2. 16 تا پای بلند پای دوبل برجسته از پشت باید داشته باشیم و فاصله شون هم که 2 زنجیره هستش. انتهای رج 2 آخرین 2 زنجیره رو زدم و وصل میکنم به 4مین زنجیر از پای دوبل اول رجم. اینجا یه زنجیر میزنم روی همین پای دوبل، یه پای کوتاه میزنم و ما بین 2 تا پای دوبلم یه پای کوتاه میزنم. برای شروع رج 3 به این ترتیب هستش که دور پای دوبلامون باید 5 تا پای بلند ببافیم و به ذرتی تبدیلش کنیم. پس به این ترتیب 5 تا پای بلند میبافم. 2 3 4 و 5. نخو از قلاب از نخ در میارم، به زنجیره در واقع گندمی اولین پای بلندم وارد میکنم و نخو از توش خارج میکنم. به این ترتیب ذرتی ایجاد میشه. بعد از این کار روی 2 زنجیره بین 2 تا پای دوبلم یه دونه پای کوتاه میبافم و روی گندمی پای دوبلم یه پای کوتاه میبافم و بین 2 تا پای دوبلم یه پای کوتاه میبافم و حالا دوباره یه زنجیره میزنم و در واقع یک درمیون ما باید پای دوبلامون رو ذرتی کنیم. الان باید روی این پای دوبلم ذرتی ببافم. پس در نهایت
در رج سوم ما 8 تا پای ذرتی خواهیم داشت. ببافیم تا انتهای رج اتصال رو برای شروع رج 4 انجام بدیم. خب به انتهای رج 3 رسیدیم. من آخرین پای کوتاه ما بین 2 تا پای دوبل زدم و وصل میکنم به ابتدای پای کوتاه اول رجم. یه بست میزنم، یه زنجیر میزنم، همینجا روی همون پای کوتاه میزنم. ببخشید. پای کوتاه بعدی رو هم روش پای کوتاه میبافم. ذرتی رو چیزی روش نمیبافم. پس برای اینکه ما بتونیم ذرتی رو رد کنیم 4 تا زنجیره میزنیم و میریم روی این 3 تا پای کوتاهی که وجود داشت. رو هر کدوم 3 تا پای کوتاه میزنم. پس روش بافتمون توی رج 4 به این ترتیبه که ما 3 تا پای کوتاه و فاصله ذرتی رو با 4 تا زنجیره رد میکنم. پس رو ذرتی من چیزی نمیبافم. بعد از 4 تا دوباره میرم 3 تا پای کوتاه بعدی. ببینید به این صورت در میاد. 4 تا زنجیره، دوباره ذرتی رو رد میکنم، در واقع از رو ذرتی میپرم و 3 تا پای کوتاه بعدی رو میبافم. ببافیم تا انتهای رج. آخرین 4 زنجیره رو توی رج 4 زدم و باید حالا بیام این سمت ذرتی. یه دونه پای کوتاه اگه یادتون باشه مونده بود از ابتدای رج، اینم میبافم و بست میزنم به اولین پای کوتاهی که بافته بودم. یه زنجیره میزنم، همینجا یه بست میزنم. خب ببینید شروع رج 5 به این ترتیبه که ما باید داخل این 4 زنجیره ها بافت انجام بدیم. بافتمونم به این صورته که یه زنجیره میزنم، یه پای دوبل، یه پای سوبل، یه پای چوبل میبافیم با حد فاصله 1 زنجیره. پس پای دوبلم 2 تا نخ دور قلاب میگیرم و پای دوبل اولو بافتم، 2 زنجیره میزنم. پای سوبل باید ببافم، 3 تا نخ دور قلاب میگیرم، مرحله 2، مرحله 3 و مرحله 4. یه زنجیره میزنم. پای چوبل 4 تا نخ دور قلاب میگیرم و به ترتیب کور میکنم. دوباره یه زنجیره میزنم. حالا برعکس همینو انجام میدم، یعنی پای چوبل، پای سوبل و پای دوبل. پس 4 تا نخ باید دور قلاب بندازم. یه زنجیره. حالا 3 تا نخ دور قلاب. یه زنجیره و 2 نخ دور قلاب. یه زنجیره و ببینید از بین این 3 تا پای کوتاهایی که ما بافته بودیم پای کوتاه وسطی رو یه بست میزنیم. پس ببینید ما یه همچین مجموعه بافت ها رو داریم. دوباره یه زنجیر میزنم و میرم روی این 4 تا زنجیره بعدی به همون ترتیب پای دوبل، پای سوبل، پای چوبل با حد فاصله یه زنجیره میبافیم و همین گلبرگ رو ادامه میدیم که چون 4 زنجیره داریم پس 8 تا از این مجموعه گلبرگ ها بافته میشه. میبافیم، انتهای رج رو وصل میکنیم. خب به انتهای رج 5 رسیدیم. پای دوبل آخرم زدم یه زنجیره، یه دونه اگه یادتون باشه ما روی پای کوتاه وسط می اومدیم یه دونه پایه می زدیم. پای کوتاه وسط رو می زنم و وصل می کنم به ابتدای رج. بست می زنم به ابتدای رج. خب برای شروع رج 6 و آخرین رج به این صورته که من باید توی این فضای تک زنجیرمون 2 تا پای کوتاه ببافم و
2 تا زنجیره بزنم و شروع کارمون به این ترتیبه که ما دور این اولی پای دوبل بود، سوبل و چوبل بود. دور پای دوبل باید 8 تا پای بلند نیمه بزنیم و اونا رو با هم بیایم کور بکنیم. به این ترتیب عمل میکنیم. پای بلند نیمه به این صورته که یه نخ اول کور میکنم، دوباره نخ میندازم، دومین پای بلند نیمه، سوم، 4، 5، 6، 7 و 8. خب ببینید 2، 4، 6، 8، 9 تا نخ دور قلابم دارم. اولین نخو تنهایی کور میکنم، دوم بعدی ها رو 2 تا 2 تا. ببینید 2 تا رو با هم میگیرم. ببینید به این ترتیب نخی میگیرم میاد جلو، 2 تا 2 تا تا در انتها. ببینید چه گلبرگ زیبایی بهمون میده. یه زنجیر میزنم، میرم روی پای سوبل. روی پای سوبل باید 10 تا پای بلند نیمه ببافم. 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9 و 10. بازم مثل قبل اولی رو تکی کور میکنم، بعدی ها رو 2 تا 2 تا. دقیقاً اگه توی تصویر واضح دیده بشه به این صورت. من مخصوصا مکرومه رو انتخاب کردم که شما عزیزان راحت بتونید تصویر رو ببینید. بازم یه زنجیره میزنم. روی پای چوبل باید 12 تا پای دوبل نیمه بزنم. 1، 2. من میزنم، برمیگردم که بتونم زمان فیلم رو کنترل کنم. 12 تا پای دوبل نیمه رو روی پای چوبل زدم. اینجا باید ما بالاش 3 تا زنجیره بزنیم و یه پیکوت بسازیم. پیکوت هم به این صورته که قلاب که توی این حلقه هست، قلاب رو میکنم توی این 2 تا حلقه بالای بافتم و نخو در میارم و مستقیما از قلاب از این حلقه اول میکشم بیرون. یه زنجیر میزنم. ببینید الان اینجا ما به چه ترتیب گلبرگامون ایجاد شد. اینا رو میخوابونیم اینور و حالا دوباره همون ماجرا. یه دونه پای چوب دارم، یه پای سوبل دارم و یه پای دوبل دارم. دور پای چوبلم 12 تا پای بلند نیمه، دور پای سوبلم 10 تا و دور پای دوبلم 8 تا پای بلند نیمه میبافم و برمیگردم تا بست این قسمت رو خدمتتون بگم. خب به انتهای این گلبرگ رسیدیم. بعد از اینکه 8 تا پای بلند نیمه رو بافتم، 2 تا زنجیره میزنم مثل شروع کار. تو این فضای بین پای کوتاه و پای دوبلم که زنجیره داشتم 2 تا پای کوتاه میزنم، 1 و 2 و مستقیما میرم تو سری گلبرگای بعدی. دوباره تو اون فضای بین پای کوتاه و پای دوبل 2 تا پای کوتاه میزنم، 2 تا زنجیره میزنم و همین گلبرگو روی این مجموعه پای بلندامون اجرا میکنم که ما در نهایت 8 تا از این گلبرگ داریم. میبافیم و اتصال انتهای رج رو میگم بهتون. خب دوستای عزیزم، 2 تا زنجیره انتهای کار رو زدم. یه بست میزنم بین پای کوتاه و پای دوبله. اولا در واقع یه پای کوتاه میزنم و بست میزنم روی ابتدای کارم و این بافتمونم تموم شد. ببینید خیلی زیباست، خیلی زیباست و اینا پیکوته. اینا باید از این قسمت وصل میشه به حلقه
یعنی وقتی که سوزن کشی میکنید بخار میدید خیلی زیبا قرار میگیره. من ترجیح دادم که یه ماندالای کوچیکی رو برای آموزش اولم شروع کنم که شما خیلی زود به نتیجه برسید و نتیجه کارتون رو ببینید و ببینید که چه هنر زیباییه. امیدوارم که این ماندالای زیبا رو ببافید و به دیوارتون وصل کنید. این ماندالایی که من بافتم چون مکروم از خیلی درشت و دیده میشه، ولی خب نخای ظریف خیلی ماندالا رو قشنگتر میکنه. امیدوارم که خوشتون اومده باشه از آموزش من و در انتهای فیلم آموزش بعدیم رو به اطلاعتون میرسونم. متشکرم. خدا نگهدار.